به نام خدا، سلام عرض می کنم خدمت شما همراهان عزیز فرادرس. زهرا طاهرخانی هستم، فارغ التحصیل رشته مهندسی شیمی با آموزش ترسیم نقشه های پیانویدی با استفاده از نرم افزار اتوکد پیانویدی در خدمتتون هستم. قبل از اینکه وارد محیط نرم افزار بشیم، بهتر دیدم که ابتدا یک مرور مختصری داشته باشیم به مفهوم نقشه های فرایندی و بعد از اون کار با نرم افزار رو شروع کنیم. یک تعریفی از مدارک فرایندی داشته باشیم. مدارک فرایندی دسته ای از مدارک هستند که معمولاً هنگام مطالعات اولیه و راهندازی یک واحد صنعتی طراحی و ترسیم میشن. این مدارک همونطور که از اسمشون مشخصه میان یک تصویری از فرایندی که در واحد صنعتی اتفاق میفته به ما نمایش میدن. با استفاده از این مدارک شما میتونید انواع تجهیزاتی که در اون فرایند استفاده شده و ارتباط بین اونها رو در قالب یک نقشه مشاهده کنید. مدارک فرایندی از دو جهت حائز اهمیت هستند. اول اینکه این مدارک همونطور که گفتیم میان یک تصویر از فرایندی که در واحد صنعتی اتفاق میفته به ما نمایش میدن و نکته دوم اینکه این مدارک مبنایی هستند برای طراحی نقشه هایی که در مراحل بعدی تهیه میشن، از قبیل نقشه های ایزومتریک یا نقشه های پایپینگ. مهمترین مدارک فرایندی شامل مدارک BFD، PFD و PNID هستند که در ادامه به توضیح هر کدوم می‌پردازیم. نقشه BFD. نقشه BFD ساده ترین نقشه فرایندی هست که در اولین مراحل طراحی یک واحد صنعتی ترسیم میشه. در این نقشه فرایندهای مختلف به ساده ترین شکل ممکن نشون داده میشن و تعدادی از دستگاه ها که در مجموع میان یک بخشی از فرایند ما رو به وجود میارن، همگی با هم به صورت یک جعبه یا بلوک نمایش داده میشن. شما در این تصویر یک نقشه BFD رو مشاهده میکنید. چرا به این نقشه میگیم نقشه BFD یا Block Flow Diagram؟ توجه کنید، برای مثال ما در این بخش از فرایندمون یک ریاکتور داریم که دو جریان تولوئن و هیدروژن وارد این ریاکتور شدن. مطمئناً ما در این قسمت تجهیزات و ابزارهای مختلفی داریم. برای مثال میتونیم پمپ داشته باشیم، هیت اکسچنجر داشته باشیم. برای مثال میتونیم یک فیلتر داشته باشیم که قبل از اینکه جریان‌ها وارد ریاکتور بشن از فیلتر عبور کنن و غیره. اما ملاحظه میکنید که هیچ کدوم از این تجهیزات در واقع در نقشه ما نشون داده نشدن، بلکه مجموعه اینها به صورت یک بلوک نمایش داده شده. به همین دلیل به این نقشه نقشه BFD گفته میشه. توجه کنید نقشه های BFD با وجودی که نقشه های ساده هستند، اما بسیار مفید و پر اهمیتند. چرا که شما با صرف یک زمان کوتاه میتونید یک خلاصه ای از فرایندی که داره در واحد صنعتی اتفاق میفته به دست بیارید و همچنین این نقشه ها مبنایی هستند برای ترسیم نقشه های PFD و PNID که در مراحل بعدی تهیه میشن. خب بریم سراغ نقشه PFD. نقشه PFD در واقع نقشه کامل تری هست نسبت به نقشه BFD. در این نقشه تجهیزات اصلی فرایند و جریان مواد بین اونها نمایش داده میشه و در واقع جریان ها با اطلاعات کامل تری توی نقشه قابل مشاهده هستند. برای مثال اطلاعاتی از قبیل دبی جریان، دما، فشار و ترکیب جریان ها رو میتونید مشاهده کنید. معمولا همراه نقشه‌های PFD یک جدولی هم ارائه میشه به نام جدول موازنه مواد و انرژی که میاد اطلاعات کامل جریان‌ها رو در اون جدول به ما ارائه میده. شما در این تصویر یک نقشه PFD رو مشاهده میکنید. توجه کنید در این نقشه برخلاف نقشه PFD دیگه تجهیزات به صورت بلوک نیستن، بلکه هر تجهیزی با نماد مخصوص خودش نمایش داده شده. برای مثال ما اینجا یک وسل داریم که با نماد مخصوص خودش نمایش داده شده. بریم سراغ نقشه های PNID. نقشه PNID در واقع تکمیل شده نقشه PFD هست. در این نقشه لوله کشی فرایند و تجهیزات فرایندی و ابزار دقیق نمایش داده میشن. خود عبارت PNID مخفف Piping and Instrument Diagram هست، یعنی در واقع همون لوله کشی فرایند و در واقع تجهیزات ابزار دقیق.
پایپینگ به معنی لوله کشی و اینسترومنت به معنی ابزار داریم. پس در این نقشه ما میتونیم تجهیزات ابزارداری و لوله کشی فرایند رو مشاهده کنیم. از استانداردهای مختلفی استفاده میشه برای ترسیم نقشه های پیانویدی که یکی از مهمتریناشون استاندارد آیزا هست. معمولا همراه نقشه های پیانویدی یک راهنمای نقشه هم ارائه میشه که اصطلاحا بهش لجند نقشه گفته میشه. برای مثال هنگام مطالعه یک نقشه پیانویدی اگر شما به موردی برخورد کردید که براتون ناآشنا بود یا تجهیزی رو دیدید که قبلا مشاهده نکردید، میتونید با مراجعه به لجند نقشه اطلاعات کامل مربوط به اون آیتم رو به دست بیارید. یک توضیحی بدیم در رابطه با خطوط فرایندی در نقشه های پیانویدی. در نقشه های پیانویدی هنگامی که شما یک خط فرایندی یا یک لوله فرایندی رو ترسیم میکنید، باید یک سری اطلاعاتی از اون در نقشه درج بشه. اطلاعاتی از قبیل شماره خط، کلاس خط، سیال سرویسی که داخل لوله جریان داره و گاهی اوقات عایق لوله هم ذکر میشه. کلاس خط چی هست؟ کلاس خط از طریق مجموعه ای از آیتم ها به دست میاد. یعنی میان مواردی از قبیل جنس لوله، تحمل فشاری لوله و نوع فیتینگ ها و اتصالات رو در نظر میگیرن. همه اینها رو کنار هم قرار میدن و کلاس خط رو مشخص میکنن. کلاس خط از طریق مدرک PMS پروژه به دست میاد. یعنی شما با مراجعه به مدرک PMS یک پروژه میتونید اطلاعات کامل خطوط فرایندی اون واحد رو به دست بیارید. شما در این تصویر یک نقشه پیانویدی رو مشاهده میکنید. میبینید که یک نقشه کامل تری هست نسبت به نقشه های BFD و PFD. جزئیات بیشتری رو شامل شده. شما انواع تجهیزات فرایندی، انواع تجهیزات ابزار دقیق رو میتونید در این نقشه مشاهده کنید. انواع لوپ های کنترلی، لوپ کنترلی فشار، لوپ کنترلی دما و انواع مختلف شیرهای صنعتی رو در این نقشه میتونید مشاهده کنید. در بخش آخر ما منابع رو معرفی کردیم. منابعی که برای تهیه این آموزش مورد استفاده قرار گرفته. توجه کنید که تمرکز این آموزش روی نقشه کشی با استفاده از نرم افزار اتوکد پیانویدی هست و ما زیاد روی نقشه خوانی تمرکز نمی کنیم. نقشه خوانی مبحث گسترده ای هست که با مراجعه به منابع مربوطش میتونید اطلاعات بیشتری رو به دست بیارید. در ادامه آموزش ما وارد محیط نرم افزار میشیم و معرفی نرم افزار اتوکد پیانویدی رو خواهیم داشت. بنابراین در ادامه آموزش با ما همراه باشید. در این بخش ما وارد محیط نرم افزار شدیم و می‌خوایم یک مقدار با امکانات و آیتم‌های مختلف اون آشنا بشیم. نرم افزار اتوکد پیانویدی در واقع یک ورژن جدید از نرم افزار اتوکد هست که به طور خاص برای طراحی و ترسیم نقشه‌های فرایندی از قبیل نقشه‌های PFD و پیانویدی ایجاد شده. اولین موردی که در محیط نرم افزار توجه ما رو به خودش جلب میکنه بخشی هست به نام تول پلتس. در بخش تول پلتس شما انواع ابزارها و تجهیزاتی که برای ترسیم نقشه هاتون بهشون نیاز دارید رو میتونید مشاهده کنید. بخش تول پلت شامل زبانه های مختلفی هست که هر کدوم از این زبانه ها اومدن تجهیزات و ابزارهای خاصی رو در خودشون جای دادن. بریم یک معرفی مختصری از هر کدوم از این زبانه ها داشته باشیم. زبانه اول زبانه لاین هست. در این قسمت شما انواع خطوط فرایندی، خطوط الکتریکی و خطوط ابزار دقیق رو میتونید مشاهده کنید. زبانه بعدی زبانه اکویپمنت هست. این قسمت مربوط میشه به تجهیزات فرایندی، تجهیزاتی از قبیل پمپ ها، کمپرسور ها، تانک ها، درام ها و وسل ها رو شما میتونید در این قسمت مشاهده کنید. زبانه بعدی زبانه ولو هست. انواع مختلف شیرها از قبیل بال ولو، گیت ولو، گلاب ولو و انواع دیگه شیرهای صنعتی رو شما میتونید در این قسمت داشته باشید. زبانه بعدی زبانه فیتینگ هست. انواع اتصالات رو شما در این قسمت مشاهده میکنید. فلنجها، ردیوسرها، اکسپندرها و همچنین انواع فیلترها و استرینرها رو میتونید در این قسمت مشاهده کنید. زبانه بعدی زبانه اینسترومنت هست که خب همونطور که از اسمش مشخصه مربوط میشه به ابزار دقیق و بخش آخر بخش نان انجینیرینگ هست که ابزارهای متفرقه و پراکنده در این زبانه قرار گرفتن.
دقت کنید وقتی که روی یک آیتمی نشانگر موس رو قرار میدید، گاهی وقتا نام اون تجهیز رو به شما نشون نمیده. در این حالت شما میتونید با کلیک راست و کلیک روی گزینه پراپرتیز مشخصات اون آیتم رو مشاهده کنید. برای مثال الان این آیتمی که من انتخاب کردم یک اتصال فلنجی هست. علاوه بر بخش تول پلت، در نوار بالای صفحه هم آیتم های مختلفی داریم که در حین ترسیم از این آیتم ها استفاده می کنیم. بخش دیتا منیجر مربوط به انتقال داده ها هست که در ادامه آموزش این مورد رو خدمتون توضیح خواهم داد. برای مثال بخش ولیدیشن برای بررسی تایید و صحت نقشه هست که این مورد رو هم با هم مرور خواهیم کرد. بخش لایر مربوط به لایه بندی هست. در قسمت تکست شما میتونید انواع متن‌ها رو به نقشتون اضافه کنید. بخش یوتیلیتی برای مثال قسمت میجرمنت برای فاصله گذاری هست، اندازه گذاری تجهیزات و خطوط. در قسمت پایین صفحه ما نوار کامند رو داریم که هر دستوری رو که ما نیاز داشته باشیم برای ترسیم در این قسمت تایپ میکنیم و فراخوانی میکنیم. بخش سمت چپ هم اطلاعات پروژه رو میتونید مشاهده کنید. هر پروژه‌ای که ایجاد میکنید و در حال کار روی اون پروژه هستید، اطلاعاتش در این بخش ظاهر میشه. در ادامه آموزش ما شروع میکنیم به ایجاد یک پروژه و تنظیمات اون رو با هم ست میکنیم و بعد از اون ترسیم رو در محیط نرم افزار شروع میکنیم. با ما همراه باشید. خوش آمدید به بخش سوم از آموزش ترسیم نقشه های PNID با استفاده از نرم افزار اتوکد PNID. در این بخش از آموزش ما قصد داریم یک پروژه ایجاد کنیم و تنظیمات مربوط به اون رو با هم انجام بدیم. برای ایجاد یک پروژه در قسمت Project Manager بر روی این گزینه کلیک می‌کنیم و گزینه New Project رو انتخاب می‌کنیم. یک پنجره باز میشه که ما باید اطلاعات مربوط به پروژمون رو در اون پنجره وارد کنیم. کادر اول مربوط به نام پروژه هست. برای مثال من نام فرادرس رو برای این پروژه انتخاب میکنم. کادر دوم یک توضیح و توصیف مختصری از پروژتون هست که اختیاریه، یعنی میتونید از این قسمت عبور کنید. گزینه نکست رو میزنیم، با همین تنظیمات دیفالت خود برنامه ادامه میدیم و در نهایت روی گزینه فینیش کلیک میکنیم. دقت کنید که تیک این گزینه رو نزنید. ملاحظه میکنید که یک پروژه به نام فرادرس برای من ایجاد شد. بعد از ایجاد پروژه باید شروع کنید به ایجاد فایل های نقشتون یا شیت های نقشه. برای این کار بعد از اینکه پروژه مورد نظرتون رو انتخاب کردید، روی قسمت PNID Drawing کلیک راست میکنید و گزینه New Drawing رو انتخاب میکنید. در این قسمت باید شماره فایل نقشتون رو ایجاد کنید. برای مثال من شماره اولین فایلم رو 201 انتخاب میکنم. اوکی رو میزنم. فایل 201 برای من ایجاد شد. من میتونم در محیط این فایل یا شیت ترسیمم رو انجام بدم. اگر پروژهتون پروژه کوچیکی باشه ممکنه یک فایل نقشه یا دو فایل نقشه داشته باشه، اما ممکنه که یک پروژه پیچیده و بزرگ باشه و شامل چندین فایل نقشه باشه یا چندین شیت داشته باشه. هر تعداد فایل نقشه ای که بخواید میتونید به پروژهتون اضافه کنید. من اگه مجدد بخوام یک فایل دیگه به این پروژه اضافه کنم، به همون روش قبلی روی این قسمت کلیک راست میکنم، نیو دراینگ رو میزنم، نام 202 رو انتخاب میکنم. پس من یک پروژه دارم به نام فرادرس که حاوی دو فایل نقشه هست. فایل 201 و فایل 202. یک توضیحی درباره این شیت ها داشته باشیم. در بخش سمت راست بخشی رو مشاهده میکنید به نام جنرال نوتس. شما در این قسمت هر نکته و هر توضیحی که در رابطه با نقشتون داشته باشید رو میتونید اینجا وارد کنید. هر توضیحی که احساس میکنید کارفرما یا خواننده نقشه بهتر هست که در جریان قرار بگیره میتونید در این قسمت تایپ کنید. در قسمت پایین یک جدولی داریم
که جدول ریویژن هست. هر تعداد اصلاحاتی که شما روی نقشه انجام میدین در هر مرحله در این جدول وارد میکنید. در جریان هستید که هر چقدر که تعداد ریویژن ها بالاتر بره، نقشه به خواسته کارفرما نزدیکتر میشه. برای مثال، ریویژن پنجم یک نقشه نسبت به ریویژن دومش به خواسته کارفرما منطبق‌تر هست، یعنی شما اصلاحاتی که کارفرما مد نظرش بوده رو روی نقشتون اعمال کردید. شماره ریویژن و تاریخش رو در این قسمت وارد می‌کنید. در این قسمت نام فایلتون رو انتخاب می‌کنید، عنوان فایلتون. در این بخش هم نام پروژه رو داریم و شماره فایلتون، نام شخصی که در واقع نقشه رو ایجاد کرده و همچنین لوگوی شرکت کارفرما یا حالا شرکت خودتون رو اگر مد نظرتون باشه میتونید در این قسمت وارد کنید. در بخش بعدی ما یک مروری خواهیم داشت بر اتوکد دو بعدی و بعد از اون ترسیم رو در محیط نرم افزار شروع میکنیم. در این ویدیو و ویدیوهای بعدی ما قصد داریم برخی از مهمترین دستورات اتوکد دو بعدی رو با هم مرور کنیم. در بخش‌های قبلی من خدمتتون توضیح دادم که نرم افزار اتوکد PNID در واقع یک ورژن از نرم افزار اتوکد هست که برای ترسیم نقشه‌های فرایندی ایجاد شده. بنابراین هر چقدر که شما به نرم افزار اتوکد دو بعدی تسلط بیشتری داشته باشید، در استفاده از نرم افزار اتوکد PNID راحت تر خواهید بود. این ویدیو و ویدیوهای بعدی مخصوص دوستانی هست که تقریبا هیچ آشنایی با اتوکد دو بعدی ندارن و ما قصد داریم در این ویدیوها مهمترین و پرکاربردترین دستورات اتوکد دو بعدی رو با هم مرور کنیم، چرا که این دستورات گاهی هنگام استفاده از اتوکد PNID نیاز میشن و لازمه که با اونا آشنا بشیم. خب برای شروع کار من یک صفحه جدید ایجاد می‌کنم تا وارد فضای اتوکد بشیم. هر دستوری رو که شما قصد دارید اجرا کنید کافیه در نوار کامند تایپ کنید اون دستور رو. اولین و پرکاربردترین و مهمترین دستور اتوکد دو بعدی دستور لاین هست که برای ترسیم خطوط به کار میره. برای فراخوانی این دستور شما کافیه که حروف لاین رو در نوار کامند تایپ کنید تا این دستور فراخوانی بشه. دستور لاین رو من انتخاب می کنم. هر دستوری رو که شما در حال اجرای اون باشید در نوار کامند یک سری پیغام هایی بر شما ظاهر میشه که برای راهنمایی شما هست. برای مثال من الان در حال اجرای دستور لاین هستم. پیغامی که برای من ظاهر شده این هست: Specify first point، یعنی نقطه ابتدایی خطت رو مشخص کن. برای مثال من این نقطه رو به عنوان نقطه ابتدایی انتخاب می‌کنم. پیغام بعدی این هست: Specify next point، یعنی نقطه بعدی و نقطه انتهایی خطت رو مشخص کن. برای مثال من اینجا رو به عنوان نقطه انتهایی خطم در نظر می‌گیرم. هر دستوری رو که در حال اجرای اون باشید اگر بخواید ازش خارج بشید کافیه کلید Escape رو فشار بدید. کلید اسکیپ رو فشار میدم و از دستور خارج میشم. حالا گاهی پیش میاد که شما نیاز دارید یک خط با طول یا زاویه مشخص ترسیم کنید. برای این کار مجدداً دستور لاین رو اجرا میکنید. نقطه ابتدایی رو مشخص میکنید. حالا به جای اینکه نقطه انتهایی خط رو مشخص کنید، طول خط رو وارد میکنید. برای مثال من میخوام یک خط با طول 20 داشته باشم و زاویه 60 درجه نسبت به افق. ابتدا طول 20 رو وارد می‌کنم، سپس کلید شیفت و علامت کوچکتر رو همزمان با هم فشار میدم و در ادامه زاویه‌ام رو وارد می‌کنم. برای مثال زاویه 60 درجه و سپس اینتر رو می‌زنم و در نهایت کلید اسکیپ برای خارج شدن از دستور. ملاحظه می‌کنید که یک خط با طول 20 و زاویه 60 درجه نسبت به افق برای من ترسیم شد. حالا گاهی پیش میاد که شما نیاز دارید یک خط افقی یا عمودی ترسیم کنید. اگر بخواید این کار رو به صورت دستی انجام بدید ممکنه خطا داشته باشید. یعنی ممکنه خطتون کاملا افقی یا کاملا عمودی نشه. برای اینکه مطمئن بشید خطتون کاملا افقی یا عمودی هست،
کافی هنگام اجرای دستور لاین کلید F8 رو روشن کنید یا دستور اورتو رو روشن کنید. من دستور لاین رو مجدد اجرا می کنم. نقطه ابتداییم رو مشخص می کنم. حالا کلید F8 رو روشن می کنم. ملاحظه بفرمایید پیغام اورتو آن در نوار کامن ظاهر شده. به این معنی که دستور اورتو روشن هست یا کلید F8 من روشن هست. و به این ترتیب من فقط میتونم خطوط افقی یا عمودی ترسیم کنم. دیگه به من اجازه ترسیم خط مورب نمیده. بنابراین خطی که من ترسیم میکنم یا کاملا عمودی یا کاملا افقی هست. من برای مثال این نقطه رو به من نقطه انتهایم انتخاب میکنم. سپس اسکیپ رو میزنم از دستور خارج میشم.